حمله تند و بی‌سابقه پسر ناصر ملک مطیع به علی نصیریان و روزنامه کیهان و پرده برداری از پشت پرده‌های سینمای قبل از انقلاب. در ادامه با ما همراه باشید. اما قبل از ادامه اگر به ویدیوهای ما علاقه‌مند هستین از طریق زدن دکمه سابسکرایب ما رو دنبال کنید. علی نصیریان بازیگر مشهور و قدیمی ایرانی توی یکی دو روز گذشته در یک مراسم رسمی صحبت از سینمای قبل از انقلاب و فیلم‌های موسوم به فیلم فارسی کرد و اسم از فردین و ناصرخان ملک مطیع برد. اون گفت اون سینمای ما قبل سینمای فرهنگی که بهش میگفتن فیلم فارسی که همون فردین و ملک مطیع و اینا بودن، اونم نباید ما دست کم بگیریم، نباید بکوبیم و نباید بهش توف کنیم. درسته از نظر فرهنگی و کیفیت ضعیف بود، ولی جامعه ما رو با سینما آشنا کرد، مردم ما رو سینما رو کرد. روزنامه کیهان هم در مطلب توهین‌آمیزی در مورد بازیگران قبل از انقلاب و مخصوصاً در مورد ناصرخان ملک مطیع، هنرمند دوست داشتنی و مشهور سینمای قبل از انقلاب، نوشته بود یکی از نقشای دست دوم تازه‌ترین فیلم یک کارگردان کم استعداد ولی پرسر و صدا به نام نقشه‌نگار به یکی از هنرپیشگان سینمای شاهنشاهی به نام ناصر ملک مطیع سپرده شده. مقصد و مقصود سازندگان فیلم نقشه‌نگار از حضور این بازیگر با سابقه طولانی در سینمای فیلم فارسی در این فیلم چه میتونست باشه؟ آیا میخواستن در سن 70 و چند سالگی از توانایی‌های این بازیگر استفاده کنن؟ آیا هیچ بازیگر دیگه‌ای نمیتونست در نقش دست چندم بازی کنه؟ آیا قصد سازندگان فیلم به جز دلجویی و تجلیل از بازیگری بود که کارنامه مبتذلی در عرصه سینمای ایران داشت و خودش در مصاحبه با برنامه 7 از مردم ایران بارها خواسته بود که اون رو ببخشن؟ پسر ناصر ملک مطیع در پاسخ به این متن روزنامه کیهان گفت 6 سال از رفتن ناصر ملک مطیع گذشته، هنوز به قول معروف ول نمی‌کنید؟ هنوز دل تاریکتون پر از کینه است؟ چند دهه فحاشی، هتاکی، اتهام زدنهای ناجوانمردانه، پرونده‌سازی‌های دروغین در اون به اصطلاح روزنامه به پدر من و دیگر هنرمندان قبل از انقلاب کافی نبود؟ اول انقلابتون که محاکمش کردید، حالا هم نبش قبر کنید، استخونای پدرم رو به دادگاه ببرید و دوباره محاکمه کنید. امیرعلی ملک مطیع در پاسخ به علی نصیریان هم نوشت امشب دوستی این ویدیو رو در واتساپ برای من فرستاد و نوشت آقای نصیریان از پدر تو و فردین کلی تعریف و تمجید کرده. ویدیو به لطف فیلترینگ بسیار زمان برد تا لود بشه. همونطور که اون دایره لود شدن میچرخید من به فکر فرو رفتم. عجیب بود که جناب آقای علی نصیریان 46 سال حتی یک جمله از اسطوره‌های سینمای ایران استاد بهروز وثوقی، زنده یاد محمد علی فردین و پدرم ناصر ملک مطیع حرفی نزدن، نامی نبردن و دفاع و حمایتی نکردن. حالا چطور شده که این عزیز بزرگوار از پدر من و فردین نام بردن و تعریف کردن؟ حتی یادم اومد در جشن اختتامیه سریال شهرزاد همون ابتدای برنامه آقای احسان کرمی گفت کسانی اینجا هستن که نامشون قطعاً سالن رو منفجر خواهد کرد. شک ندارم کافیه من بگم ناصر ملک مطیع و تمام حاضرین در سالن بلند شدن و ایستاده دست زدن. همه ایستادن به جز جناب آقای علی نصیریان که بلند نشدن. ویدیو بالاخره لود شد. کوتاه بود و گویا خبری از تعریف و تمجید نبود. گفته های استاد علی نصیریان از 100 تا فحش بدتر بود. ایشون در بخشی از سخنانش فرمودن اون سینمای ما قبل فرهنگی که بهش میگفتن فیلم فارسی که همون فردین و ملک مطیع و اینا بودن، اونم ما نباید دست کم بگیریم. ما اون سینما رو نباید بکوبیم. ما به اون سینما نباید توف کنیم. ما استاد علی نصیریان بزرگوار توف، واقعا توف. این از طرز صحبت کردن جناب عالی در مورد سینمای قبل از انقلاب، سینمایی که خودتون هم در همون سینما معرفی و بازیگر شدین. سینما رو تقسیم می‌فرمایید به سینمای فرهنگی و ماقبل فرهنگی. فردین و ملک مطیع رو جزء سینمای ماقبل فرهنگی میدونین و بعد خودتون رو جزء سینمای فرهنگی میدونید. حضرت علی فیلم فارسی بازی نکردین؟ فیلم آقای هالو خاطرتون هست؟ شما در نقش یک کلاه مخملی عاشق یک روسپی میشین، بعد به فاحشه‌خونه میرید و با صاحب فاحشه‌خونه که نقش اون رو زنده یاد استاد عزت الله انتظامی بازی کردن عرق میخورید و میرقصید و غیره. بعد با باجگیر فاحشه‌خونه که آقای عنایت بخشی نقش اون رو بازی میکنن درگیر میشید و کتککاری میکنید و غیره. آیا اینها فیلم فارسی نیست؟ یا مثلا فیلم پستچی که دیگه توضیح نمیدم، فیلمی پیرامون موضوع ناتوانی جنسی و رابطه نامشروع و غیره. صحنه‌هایی از بازی شما در این فیلم وجود داره که خود من باور نکردم حضرت عالی هستین. آیا اینها سینمای فرهنگی است؟ من به دلیل علاقه و احترامی که برای جناب عالی قائل هستم ادامه نمیدم.
ناصر ملک مطیعی سالها پیش در گفتگویی از روزهایی گفت که اجازه کار در سینما رو نداشت و ناچار بود برای گذران زندگی شیرینی فروشی کند و بعد هم وارد کار معاملات مسکن شد. ناصرخان ملک مطیعی متولد 8 فروردین 1309 در تهران بازیگر و کارگردان بوده. ایشون تحصیل کرده مقطع دیپلم رشته تربیت بدنی از دانشسرای عالی تهران بوده که از معلمی به تئاتر و بعد از اون به دوبلوری رسید و به عنوان بازیگر جلوی دوربین واقعا درخشید و تبدیل به یکی از اسطوره‌های سینمای ایران شد. ناصر ملک مطیعی در منطقه دروازه شمرون تهران به دنیا اومد. پدرش کارمند اداره پست و مادرش خانه‌دار بود. دبستان رو از مدرسه سادات شروع کرد و توی مقطع دبیرستان وارد مدرسه علمیه شد و کنارش در هنرستان هنرپیشگی هم مشغول یادگیری بازیگری شد. خودش در خاطراتش گفته پدرم در سال 1314 وقتی که من 5 ساله بودم توی خیابون سیروس سینما شرق رو تأسیس کرد که البته بعد از چندین ماه متضرر شد و سینما رو تعطیل کرد. درسته که پدرم کارمند پست و تلگراف بود، اما به هر حال این عشق به سینما توی خانواده ما ژنتیکی بود. توی مدرسه عضو انجمن ورزش بودم و انجمن نمایش رو هم در کنارش ادامه میدادم. به خاطر انشای خوبی که داشتم نمایشنامه می نوشتم و به شکل تئاتر با بچه‌های مدرسه اجرا می کردیم. از حدود 18 سالگی کنار درس و مدرسه به هنرستان شبانه هنرپیشگی هم رفتم و اونجا با خانم ژاله اولو آشنا شدم که من رو خیلی تشویق می کردن. توی همون دوران فعالیت توی هنرستان هنرپیشگی پیش دکتر اسماعیل کوشان که مؤسس استدیوی میترافیلم و پارس فیلم بوده که تازه هم از آلمان برگشته بودن تست بازیگری دادم. به این ترتیب بود که در سال 1328 وقتی که فقط 19 سالم بود توی صحنه کوتاهی از فیلم واریته بهاری بازی کردم. بعد از دیپلم به عنوان معلم ورزش مشغول به کار شدم تا اینکه در سال 1330 برای دومین بار توی فیلم شکار خانگی دوباره یه نقش کوتاهی رو در حد بیان کردن یک خط جمله داشتم. گذشت تا اینکه 1 سال بعد با فیلم ولگرد قرارداد حرفه‌ای بستم و توی این فیلم نقشم بلندتر بود و دیده شدم. ناصرخان ملک مطیعی سال 1332 توی فیلم گرداب بازی کرد که اولین فیلم رنگی ایران بود. با این حال شهرت ایشون با فیلم قیصر در نقش داشت‌فرمون شروع شد. ایشون بعد از اون توی فیلم توقیف در سال 49، فیلم پهلوان مفرد در سال 50 و فیلم قلندر در سال 51 و سریال سلطان صاحب قران به کارگردانی علی حاتمی در سال 54 حسابی درخشید. اما ناصرخان ملک مطیعی در آخرین ساعات روز 4 خرداد 1397 به دلیل عود بیماری نارسایی کلیه در سن 88 سالگی برای همیشه چشم از جهان فرو بست. پیکر ایشون روز بعد با حضور جمع زیادی از اهالی سینما و مردمی که عمری طرفدار فیلم‌های ایشون بودن از خانه سینما تشییع شد و در قطعه هنرمندان بهشت زهرا در کنار محمد علی فردین به خاک سپرده شد. روحش شاد و یادش جاویدان. دوستان عزیز، ممنونیم که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر میخواین از آخرین ویدیوهای ما با خبر بشین، کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو بزنید.